سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. امروز با آلبالو یک کیک خیلی خوشمزه درست کردم. از بس نرم و پنبه‌ایه که تو دهان آب میشه. درست کردنش خیلی آسونه و به راحتی و در زمان کم آماده میشه. بریم تا با هم درستش کنیم. برای درست کردن این کیک آلبالویی خیلی خوشمزه به 200 گرم آلبالو احتیاج داریم. من آلبالوها رو خیلی خوب شستم. حالا با استفاده از یه نی به این صورت هسته ها رو ازش جدا می کنم. شما میتونید از سیخ چوبی هم استفاده کنید. برای درست کردن کیک 3 عدد تخم مرغ رو در ظرفی میریزم. - 150 گرم شکر معادل 3/4 پیمانه بهش اضافه می کنم. نصف قاشق چایخوری وانیل هم می ریزم و کمی نمک. حالا با همزن برقی حدوداً 2 تا 3 دقیقه میزنم تا مخلوط تخم مرغ و شکر به این صورت کرمی رنگ و حجیم و پفکی شه. - 120 میلی لیتر روغن معادل نصف پیمانه اضافه می کنم و دوباره کمی با همزن هم میزنم. من مواد لازم برای کیک مثل ماست و تخم مرغ رو داخل محیط گذاشتم تا به دمای محیط برسه و بعد ازشون استفاده میکنم. به 200 میلی لیتر ماست معادل 4/5 پیمانه احتیاج داریم. من ماست رو حین هم زدن اضافه میکنم و با همزن برقی هم میزنم. کمی که مخلوط شد همزن رو خاموش میکنم و کنار میذارم. به 290 گرم آرد حدوداً معادل 2 پیمانه احتیاج داریم. مقداری از آرد رو به همراه 10 گرم بیکینگ پودر معادل 1 قاشق غذاخوری داخل الک میریزم و الک میکنم. کمی هم میزنم تا آرد با بقیه مواد مخلوط شه. حالا بقیه آرد رو هم الک میکنم و اضافه میکنم. لطفاً تو کامنت ها برام بنویسید از کدوم شهر یا کشور ویدیوهای من رو تماشا میکنید. خیلی جالبه برام که بدونم. خوب هم میزنم تا آرد با بقیه مواد کاملا مخلوط بشه و گلوله از آرد داخل خمیر باقی نمونه. وقتی که مایه کیک به این صورت کاملا صاف و یک دست شد آماده است. اون رو داخل قالب میریزم. کف قالب رو کاغذ روغنی گذاشتم و دور تا دور قالب رو ابتدا با کره چرب کردم و بعد آرد پاشی کردم. من برای این کیک از قالب به قطر 22 سانتی متر استفاده می کنم. حالا آلبالوها رو به این صورت روی کیک قرار میدم. کیکمون آماده شد. اون رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 30 تا 35 دقیقه قرار میدم تا کیک کاملا بپزه. بعد از این زمان کیک آلبالویمون کاملا پخته شده. صبر میکنم تا کمی خنک شه و بعد اون رو از قالب جدا میکنم. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید.